شده تا حالا لنگ 50,000 تومان باشی؟ میگی؟ نه بفهم. سال 98 ما به محض اینکه ما شروع به کار کردیم کرونا اومد بهمن ماه و کلا مغازه ها رو بستن دیگه تا یک سال و نیم بود. ما با وام ازدواجمون اون کار رو شروع کرده بودیم. حالا یه مقدار از این قرض کرده بودیم، یه مقدار طلا فروخته بودیم، یه جورایی ورشکست شدیم. یعنی از صفر شروع کرده بودیم اومدیم زیر 300-400 میلیون بدهی بالا آوردیم. تو اون دوران یه کل سرمایه‌مون یه دونه راه 90 چیز بود 80 چند بود؟ 87. یه راه 87 داشتیم. بعد این به جز بنزین گازسوز بود. حالا من کاری به بنزینش ندارم. یه روزایی بود ما 2000 تومان نداشتیم. 2000 تومان که بدیم پول بریم CNG گاز بزنیم به ماشین که با ماشین بریم بیرون بگردیم. بعد میگفتیم ماشین خرابه، میذاشتیم جلو در پیاده میرفتیم. من زندگی همه این روزا هست. همه زندگی‌ها